سلام، در این ویدیو میخواییم در مورد گیاه افسنتین توضیحاتی رو براتون شرح بدیم. شناسایی افسنتین به دوره قبل از میلاد برمیگرده. مصریان خواص اون رو در اوراق پاپیروس ثبت کردند. بقراط پدر علم طب نیز در نوشته‌های خود از این گیاه یاد کرده. افسین گیاهی چند ساله به ارتفاع نیم متر که به حالت خودرو در نواحی مختلف اروپا، شمال آفریقا، غرب آسیا و در مناطق وسیع از شمال ایران رشد میکنه. برگ‌های افسین متناوب با بریدگی‌های باریک و پوشیده از تارهای مویشکل، رنگ سفید نقره‌ای و به طول تقریبی 8 سانتی متره. گل‌های اون زرد رنگ و به صورت آویخته است که در تابستان ظاهر میشه. میوه افسین به صورت فندق بسیار کوچک با سطحی صاف، برگ و گل اون دارای بوی قویه که حشرات رو فراری میده. صورت دارویی صورت دم کرده به این شهر می باشد. مقدار 1 قاشق چایخوری گیاه خشک رو در 1 لیوان آب جوش ریخته و بگذارید به مدت 10 دقیقه دم بکشه. سپس اون رو صاف بکنید. مقدار مصرف اون 1 فنجان قبل از هر غذا می باشد. مقدار 200 گرم از برگ و گل این گیاه رو در شیشه ریخته و روی اون نیم لیتر الکل 50 درجه طبی بریزید. در اون رو ببندید و بگذارید برای مدت 2 هفته بماند. البته هر روز اون رو تکان بدهید. بعد از این مدت اون رو صاف کرده و در شیشه در بسته نگهداری بکنید. مقدار مصرف اون 15 تا 20 قطره مخلوط با آب 3 بار در روزه. همینطور استفاده مصرف پودر افسین به این صورتی که گل و برگ خشک شده گیاه رو در آسیاب برقی ریخته و به صورت پودر در بیارید. مقدار مصرف اون نصف قاشق چایخوری 3 بار در روزه. همینطور استفاده روغن افسین به این صورتی که مقدار 200 گرم برگ و گل خشک شده گیاه رو در داخل 1 لیتر روغن زیتون ریخته و بگذارید به مدت 6 هفته خیس بخورد و هر روزه اون رو تکان بدهید و پس از این مدت اون رو صاف بکنید. مقدار مصرف اون 30 قطره در 1 لیوان آب نیم گرمی و یا چایی قبل از هر غذاست. این روغن معالج یرقان می باشد. همینطور استفاده شربت افسین به این صورتی که مقدار 150 گرم برگ و گل این گیاه رو در 1 لیتر آب جوش ریخته و سپس آن را روی آتش گذاشته و آنقدر بجوشانید تا حجم مایع به 2/3 کاهش پیدا بکنه. سپس این مایع رو صاف کرده و مقدار نیم کیلو عسل طبیعی به آن اضافه کنید و دوباره بپزید تا غلیظ شود. مقدار مصرف این شربت 1 قاشق چایخوری مخلوط با آب 3 بار در روز می باشد. همینطور کپسول های این گیاه در فروشگاه های آنلاین موجود می باشه که میتونید کلهای این گیاه رو از لینک زیر تهیه بکنید. میتونید که 2 کپسول 500 میلی گرمی قبل از غذا میل کنید. اما خواص طبی این گیاه چی هستش؟ افسنین از نظر طب سنتی ایران گرم و خشک یکی از بهترین داروهای ضد کرم معده و روده است و اکثر کرم‌ها رو از بین میبره. کرم‌هایی مانند آسکاریس و کرمک، اما بر روی کرم کدو اثری نداره. اعصاب رو تقویت کرده و از عصبانیت جلوگیری میکنه. همینطور گاز معده و روده رو برطرف میکنه. داروی خوبی برای برطرف کردن سوء هاضمه است. غمگینی و افسردگی رو از بین میبره. همینطور باعث درمان یرقان و زردی بدن میشه. باعث افزایش شیره معده شده و بنابراین اشتها رو زیاد میکنه. این گیاه خاصیت ضد عفونی کننده داره و برای ازدیاد ترشح صفرا استفاده میشه. همینطور تقویت کننده قلب و تب بره. همینطور ادرار آوره و روی دستگاه هاضمه اثر تقویت کننده داره. انقباضات معده و روده رو تقویت کرده و حتی یبوست‌هایی رو که ناشی از ضعف انقباضات روده است مخصوصا در افراد مسن برطرف میکنه. برای رفع کمخونی 1 فنجان از دم کرده افسنتین رو قبل از ناهار و شام بنوشید. رگ‌ها رو تمیز و باز میکنه. روغن این گیاه اگه به بدن بمالید از شر گزش حشرات و پشه‌ها شما را آسوده خواهد کرد
و کسانی که دست و پاهایشون سرده و جریان خون در بدنشون خوب نیست باید مقداری عصاره افستنین رو روی آن عضو بدن بمالند و جوشانده اون رو کمپرس کنند. استفاده این گیاه طحال و کبد و روده ها رو تقویت میکنه و درد معده رو برطرف میسازه. اما مضرات این گیاه کدام هستند؟ مقدار مصرف این گیاه باید به مقدار کم و طبق دستور مصرف بشه، زیرا اگه به مقدار زیاد مصرف بشه در بعضی از اشخاص تولید حساسیت و ناراحتی میکنه. اگه در هنگام استفاده از این گیاه علائمی مانند تشنج و حالات عصبی بروز بکنه، باید مصرف اون رو فوراً قطع بکنید. همینطور زنان باردار و شیرده و آنهایی که سابقه خون دماغ، خونریزی معده و خونریزی بواسیر و به طور کلی خونریزی های داخلی دارند و اشخاصی در ادرارشان خون وجود داره باید از مصرف این گیاه خودداری کنند.